شامگاه دوشنبه 21 فروردین بعد از حدود یک ماه که از عمر منشور گذشت، رضا پهلوی با اشاره به عدم اجماع بر سر پیوستن چهره‌های پیشنهادی به گروه منشور، خبر از ادامه همکاری با سایر گروه‌ها پیرامون اصول حداقلی مشترک داد. همراه هستیم با پروفسور محمد حسین تسوجی، استاد دانشگاه از آمریکا، تا به حلاجی و فهم این مسائل بپردازیم. آقای تسوجی، خیلی ممنون که برای این گفتگو اومدین. خوشحال میشم که شما رو تو این برنامه و به طور خاص این موضوع داشته باشم. ابتدا می‌خواستم برامون توضیح بدین که هدف از راه اندازی منشور توسط رضا پهلوی و همراهانش تحت عنوان همبستگی و سازماندهی برای آزادی ایران چه بود؟ اولا اجازه بدید که خدمت شما و همه هموطنان عزیزم سلام عرض بکنم و در این ایام شب قدر، شب‌های قدر التماس دعا داشته باشم و بخوام که انشاءالله خداوند دعاهای ما همه مردم ایران رو اجابت بده و به زودی از دستون بجیم. همچنین اجازه بدید با یه خبر خوب و تبریک به هموطنان عزیزم در رابطه با پیروزی مقاومت در دادگاه استیناف فرانسه که بعد از 20 سال که اینها با ترفندهای مختلف می‌خواستن شکایت برای علیه خود سازمان مجاهدین مقاومت ایران و شورای ملی به اصطلاح ماها رو در تنگنا بذارن، با شکست بالاخره بعد از صرف میلیون‌ها میلیون دلار و 20 سال اون هم به شکست انجام، اون هم تبریک بگم. اجازه بدید در رابطه با این سوالتون که هدف از برگزاری منشور چی بوده، اول یه توضیح کوچیک در رابطه با این منشور بدم و بعد اجازه بدید به هدف. بله، این یک نشستی بود به اسم در دانشگاه جورجتان در روز 21 بهمن که در مؤسسه زنان صلح و امنیت دانشگاه جورجتان برگزار شده بود. یه عده‌ای به اصطلاح شخصیت‌های مخالف در اونجا حضور داشتن و طرح به اصطلاح خود همین منشور همبستگی در اونجا اومد. بعد از اون در 19 اسفند، یعنی حدود یک ماه بعد از اون 6 نفر از اون کسایی که از 8 نفر عمده‌ای که اونجا بودن، یعنی خود رضا پهلوی، شیرین عبادی، حامد اسماعیلیون، مسیح النجات، عبدالله مرتضی و نازنین بنیادی شرکت داشتن که به اصطلاح این منشور رو که با منشور مهتاب به اصطلاح اسکوزری کردن اینو بیان کرد. جالب این که در اونجا دو نفر از کسایی که در اون عوض 8 نفر اولی بودن از طریق البته ویدیو شرکت کرده بودن، گلشیفته فراهانی و علی کریمی جز اون 6 نفر نبودن. در این رابطه خود رضا پهلوی مورد انتقاد شدید در طرف هواداران خودش قرار گرفت و عده دیگه رو پیشنهاد داد که به این به صلاح هیئت اضافه بشن، از جمله امیر طاهری و این شاهین نجفی خواننده هست که در رابطه با اون به توافق نرسیدن. سر همون این خود رضا پهلوی باز با این دو دوزه بازی که من نمیخوام فقط با یک گروه خاص کار کنم، من متعلق به همه هستم، با همه میخوام کار کنم، بیان بازی های همیشگی، از این اجماع کنار رفت و این اجماع خب به هم خورد. هدف از این به اصطلاح ببخشید از این منشور، هدف از این منشور مشخصه. ببینید از کسایی که خودش در این به اصطلاح گروه بودن، از این گروه 8 نفره، همشون گذشته بسیار درخشانی در رابطه با مبارزه و احقاق حقوق مردم ایران که ندارن، که هر موقع یک مردم جلو میفتن شورشی میشه، طغیان میشه، رضا پهلوی میپره وسط که ما هم هست. وقتی که یک جریان اینجوری اصالت نداشته باشه خب مشخص، ولی هدف اصلیش آلترنت سازی پازل در رابطه با جنبش ایران و بخصوص شورای ملی مقاومت و سازمان مجاهدین خلقه. این کاریست که رژیم همیشه کرده و همیشه میکنه. این در عراق رژیم این کار کرد، اون جنبش به اصطلاح بیداری که در عراق بود، با ترتیب دادن خود داعش و منحرف کردن خط اصلی واقعا جنبش جنبش به اصطلاح بیداری عراق رو منحرف کرد.
در سوریه هم همین کار کرد. پس آلترنتیو سازی در مقابل آلترنتیو های واقعی و به بیراه بردن حرکت مردم. به عنوان مثال اینها الان جنبشی که میگن جنبش نمیدونم صلح آمیزی یا خشونت مریضی، حرفایی که واقعا هیچ جایگاهی در واقعیت نداره. وقتی که میبینید که در خودتون الان گفتین این مسمومیت که در دبیرستان های دخترانه میشه یا سرکوبی که میشه یا اعدام هایی که میشه، 40 و خورده سال این اعدامه داره، حالا به شدت و ممکنه بالا میره پایی میره، ولی به طور واقعی رژیم که هیچ وقت دست از جنایتش بر نداشته. رژیم همون رژیمی که از 42 سال قبل اومده سر کار. لذا هدفش اگه بخوام جمع‌بندی بکنم، آلترنتیو سازی کاذب در رابطه با آلترنتیو اصلی، مخدوش کردن خطوط، مخدوش کردن خط صحیح مبارزه و انحراف مبارزات مردمی از مسیر اصلی میتونست. ولی خوب من یادآوری کنم که اون جلسه جورجتانی هم که گفتین همچین فلبداهه و بدون ابتکار عمل طرفهای سومی شکل نگرفت. میگن به طور مشخص خانم سوزان ملونی از نزدیکان وزارت خارجه آمریکا، کسی که در واقع جوشکار معروفی هست برای برقراری ارتباط بین رژیم آخوندی و آمریکا و برداشتن تحریم ها، بحث برجام، نقش بسیار فعالی در این رابطه داشته که پشت این جلسه هم بوده. جهت اطلاع همتران هم بگم چرا ولی عمر این منشور همبستگی و سازماندهی برای آزادی که همچین اسمی داشت، این عمرش اینقدر کوتاه بود و بیشتر از یک ماه نکشید؟ چه عواملی باعث شکست شد به نظرتون؟ ببینید این خود این شکل دادن این به اصطلاح منشور و این گروه و آلترنت و اینا از جایی که آب میکنه مشخصه که دیروز نخواهد. ولی مهمترین چیزش به نظر من اینه که هیچ گونه این کسایی که در این بسیار منشور بودن یا در این اتحاد رو بسیار شکرد کنن، هیچ گونه پایبند به اصول و نیازها و خواستای جامعه ایران نبوده و نیستن. مسئله شون مسئله مردم ایران، آزادی برای مردم ایران، اینها هیچ کدوم سابقه مبارزاتی به اون صورت ندارن. خود مسیح علی نجات یکی از به اصطلاح اصولگرایان، کسی که برای خود خاتمی خوب دیدید از ویدیو که پاش از ایشون آواز میکن، بعد روحانی رای داد، بعد چطوری یه 4-5 سال پیش سرکلش بیرون پیدا شد. مسئله خود حالا روابطش که با نایک و لابیای رژیم داره که جای خود داره، همسر ایشون خب یکی از کسایی که بسیار نزدیک به خود ظریفه، ظریف کسی است که نایک رو در بنیان گذاری کرد، پای گذاری کرد. من یکی دوتا مورد رو من در رابطه با ایشون و خود همین کسایی که تشکیل دهنده این اصطلاح گروه بودن بدید، نه از طرف خودمون، از طرف خود همین کسایی که سلطنت طلب هستن میگن. مثلا خود این آقای فخرآور در رابطه با مسیح علی نجات خیلی چیزا رو افشا کرده. به عنوان مثال ایشون به عنوان خبرنگار خیلی جاها میرن صحبت میکنن با مقامات مثلا، ولی اونجا که هستن اصلا خبرنگاری نیست. مسئله اینه که مجاهدین بدن، شورا بده، سپاه رو در لیست نگذارید، ولی بیرون که میان شروع میکنن چیز کردن. یا مثلا برای پر کردن جیب خودشون، ایشون و همسرشون، اینم باز صحبت های مانه، صحبت هایی که همین فقرا وقت میکنه، برای هر صحبت سخنرانی که بکنن الان یه چیز بین 10,000 تا 20,000 دلار هر کد چیز میکنن، هر کد صحبت. از اون مهمتر شاید بیشتر، ایشون یک دو سال پیش و این مسیح علی نجات یه پوی افتاد که مخواستن ایشون رو ترور کنن فلان اینا، بابت صدمات که روحی که به اصطلاح به ایشون خورده، ایشون تقاضای جرم کرده از دولت ایران به اصطلاح و یا 150 میلیون یا 500 میلیون دلار، دقیقا عددش یادم نیست، ولی همون 150 میلیون دلار رو بگیرید از پولایی که توی امریکا بلوکه شده، ایشون تقاضای غرامت.
ببینید وقتی که مسئله فقط پر کردن جیب خودتون باشه، خب مشخص مسئله ایران و آزادی و اینا دست دوم میشه. یه مورد دیگه، این یه فیلمی مسیح علی نژاد انگار اومده بود کارگردانی کرد از این مادر شهدا هست، بعد این رو کارگردانی میکرد، بهش مثلا به خانم میگفت پشت تو اینجوری سیاه بذارین، اینو اینجوری بکنید فلان. خب فیلمی بود پخشم شد، بعد اومده کارگردانی خودش رو افشا کرده میجون میده. چرا؟ برای اینکه بیاد بگه بین مادر شهدا هم ساختگی، ولی اگه واقعا مسئله ایران بود هم مادر شهدا رو نشون میداد چرا خودش رو میندازه جلو. یا در رابطه با خود رضا پهلوی، این هم خود آقای همایون میگفت خودش از به اصطلاح سلطنت طلبای دو آتشه بود، بعدنم چیزش هست صحبت که این میکرد، میگفت 20 خورده ساله که رئیس دفتر همین رضا پهلوی شهریار آهی فکر کنم از شهر بسیار شهریار، این 20 ساله که از سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA ماهانه $150,000 پول میگیره. خب شما وقتی که از یه سازمان اطلاعاتی پول میگیرید، مسئله تو مسئله مردم ایران که نیست که دیگه، مسئله تون برآورده کردن خط و خطوط یک خارجیه که از این مقدار گویا $50,000 یا $20,000 ماهانه به همین ثابتی میداد که به ساواکی سابق پخش میکردن. یا خود یکی از کسایی که در خود دفتر رضا پهلوی بود، نفوذی خود جاسوس خود رژیم بود که قبلا با نفوذ حزب توده بود، بعدم نفوذ اینا، یا مثلا یه قلم میگن که $90 میلیون از یکی از کشورهای همجوار ایران اینا پول گرفت، $90 میلیون ببخشید برای چیز گرفتن. خب اگه اینا رو ببینی، وقتی که هویت مردمی نباشه، وقتی که مسئلتون مسئله مردم نباشه، وقتی که هیچ وابستگی همبستگی از بطن خود جامعه، از خواسته جامعه، جامعه که من میگم اون 80% نفر ایرانی هستن که زیر خط فقره، جامعه که میگم این جوانایی هستن که هیچ آینده‌ای برای خودشون نمیبینن، من وقتی جامعه که میگم اینه که 50% رشته به صورت تحصیل کرده ایران بیکاره، هیچ چیزی نمیبینه، وقتی از اون بحث بلند نمیشه خب مشخصه همچین چیزایی آبکیه و هیچ به اصطلاح آتیهی براش متصور نمیشه. قبلا هم دیدید یک مورد دیگر رو میگم، 7-8 سال پیش در فرانسه اومدن یه شورای سلطنتی یا شورای چیزی قبول درست کردن، صحبتایی کردن توش چاقو کشی شدن، دیگه رو با چاقو زدن. خب این ماهیت این گروهایی است که بسیار افشاگری در این روزا از وقتی که این منشور همبستگی تشکیل شد کم نبود از سمت به قول شما شهرام همایون و سعید سکویی و بسیاری سلطنت طلبان دیگه. شما عضو شورای ملی مقاومت هستید، این شورا بیش از 40 ساله که الان در صحنه سیاسی ایران حضور داره، دوا میشه گفت دیرپاترین ائتلاف ملی و مقاومت هست، علت انسجام شورا از نظر شما چیه؟ چطور تفسیر میکنید؟ بله خب در این مورد خیلی میشه صحبت کرد، واقعا ساعت‌ها و ساعت‌ها صحبت کرد، ولی مهمترینش اینه که تشخیص درست تضاد اصلی جامعه، یعنی اینکه گذار ما به آبادی و همه چی در ایران از آزادی میگذره، یعنی آزادی مهمترین مسئله، این تشخیص خیلی مهم بود. برای اینکه اون اوایل انقلاب خب گروه های سیاسی خیلی مختلفی بودن، صحبت هایی میکردن اینا، ولی این تشخیص داده شد. بعد خود وجود یک سازمان رهبری کننده به غایت معتقد به آزادی آرمان ها و در رأس اون خود مسئول شورای ملی مقاومت که بانی این به اصطلاح شورا بوده، پایبندی به اصول. وقتی که ما گفتیم نه به خمینی، دیگه سیاست مماشات و مذاکره و فلان اینا رو نداریم، یکی از آدم همیشه باید تضاد اصلی ببینه و اون تضاد اصلی کار کنه. وقتی که کسی در شورا بود دیگه به حزب دموکرات، متاسفانه اون اوائل آقای قاسملو خب صحبت کردن که ما مذاکره میخوایم بکنیم، خب شورا گذاشتیم کنم، یا خود بنی سعد وقتی که مسئلهش دیگه رفت به مذاکره و فلان اینا، خب شورا گذاشتیم. مهمترین
حق به نظر من پایبندی به اصولش و اینکه دموکراسی در عمل در شورای ملی مقاومت دموکراسی واقعا در عمل دیده شده. ببینید فداکاری که خود سازمان مجاهدین کرد، سازمان مجاهدین مشخصه نیروی محوری و اصلی شورای ملی مقاومت، خب عرض طول سازمان مجاهدین خلق هم خیلی مشخصه، ولی از اون اول برای اینکه فکر نکنن که سازمان مجاهدین میخواد فقط مسائل خودش رو بره جلو، طرحی که پیشنهاد شد برای رأی‌گیری طرح سازمان ملل بود، یعنی هر نفری هر عضو یک رأی داره، ولی سازمان هایی که در شورا هستن مثلا سازمان شرکای فدای خلق یا غیره حق به تو دارن. خب این خیلی به اصطلاح فداکاری بزرگی است که سازمانی که سازمان محوری مقاومت اکثر بار مبارزاتی و عملیاتی هم رو دوش خودش است، میاد از حق و حقوق خودش اینطوری میگذره و خودش رو با یک سازمان های دیگه که از نظر طول از ممکنه خیلی کوچکتر باشن برابر میدونه. بنابراین من فکر میکنم تشخیص درست خطوط مبارزه، عمده کردن، جیب خود رو پر نکردن. ببینید سازمانی که 40 سال یا شورای که 40 سال داره مبارزه میکنه الک میشن، کسایی که برای مسائل خودشون اومده بودن پر کردن جیبشون که نبود در شورا، ولی اگه بود الک شدن رفت. بنابراین من فکر کنم یک خود پایباری به وجود تشخیص تضاد اصلی سازمان محوری و هم فداکار و نقش خود مسئول شورای مقاومت و خانم مریم رجوی رئیس جمهور برگزیده مقاومت، به نظرم اینا خیلی مهمه. در این مورد من میتونم خیلی خیلی بیشترم صحبت کنم، انشاءالله فرصت باشه بعد از صحبت. اگه بشه در با طرح برنامه های آینده شورا برمون کمی بگیم، برای فرد ایران چه طرح و برنامه‌ای دارین؟ چطور میتونین این کشور ویرانی که طی 40 سال به نابودی کشیده شده، هیچ نقطه آبادی واقعا از محیط زیست بگیر تا اقتصاد تا فضای جامعه، اما معضلاتی که وجود داره و 100 سال اگه بخوایم برگردیم به عقب زیر دیکتاتوری پهلوی ها، چجوری همچین جامعه رو به نظرتون میشه آباد کرد؟ میدونم اصلا واقعا تو فاصله این چند دقیقه آخرمون نیست، ولی کوتاه بفرمایید اگه میشه. بله، ایران یک کشور بسیار بسیار ثروتمند مردم شد، اونم به خاطر سیستمی زیاد. من توی این داخل از داخل وقتی مردم تماس میگیرم تو برنامه مختلف سیما آزا یا برنامه شما، همه میگن ما از ذخایر نفت چهارم، ذخایر نفتی چهارم در دنیا هستیم، ذخایر گازی دوم در دنیا هستیم، اینا رو جمع بزنید میانگین بگیرید به طور میانگین ما اول تو دنیا هستیم. پس ثروت در ایران هست. حالا بگذاریم دسترسی به آب آزاد، نمیدونم منابع مختلف دیگه، معادن، بله. مهمترین مسئله اینه که ما اگه بشیم مسئله آزادی رو در ایران بیاریم و یک حکومت مردمی بر اساس همون 10 ماده که خانم رجوی گفتن، الان من میتونم مثلا چیزاشو بگم، نه به ولایت فقیه، آزادی بیان، نمیدونم تضمین آزادی حقوقی، برابری زنان و مردان، مسئله اقلیت ها، مسئله بازار آزاد، غیر اتمی بودن، اگه واقعا ما اینها رو بتونیم در ایران پیاده بکنیم، مسئله 100% ملت ایران یک ملت بسیار توانمندی. من یه چیز دیگرم اینجا من پاشیه برم بگم، ببینید ما برنامه هایی که داریم برنامه هاییست که ما برای ایران پیشنهاد میکنیم. شورای ملی مقاومت وظیفه اصلیش تشکیل مجلس مؤسسان در اونم به مدت 6 ماه بعد از اینکه انشالله رژیم سرنگون شد، اگه ما تونستیم سرنگون بکنیم، این هست. بعد از اون خود مردم، خود نمایندگان مردم ایران باید تصمیم بگیرن که چه حکومت رو میخوان، چه کس رو میخوان. ولی در اون دوران خب شورای ملی مقاومت میتونه این مسئله اداره کشور در دستش بگیره. توانمندی های خود مردم ایران، مردم ایران یکی از باهوشترین مردم دنیا هستن. دانشگاه های ایران بهترین دانشگاه هستن، دانشگاه صنعتی شریف هر کی از اینجا فارغ التحصیل میشه بهترین دانشگاه امریکا، از استنفورد و MIT و کالتک و برکلی اینا بگیرید بدون هیچ چیزی قبولش میکنن. همچین توانمندی در ایران هست، ثروت هست. ببینید یک قلم فقط 500 هزار ایرانی با درجه فوق لیسانس در ایالات متحده امریکا هست. خیلی از کسانی که در علم، در تجارت، در بازرگانی موفق بودن ایرانی هستن. خب یک وقت که دولت مردمی بیاد، خیلی از این
مغزا رو میتونه بیاره ایران. خب به نظر من یکیش اگه آزادی ما به ایران بیاریم، از زن که ایران رو بتونیم بسازیم، به نظر من هیچ مسئله نداریم. وقتی که مردم، البته مهمترین مسئله که ما در مراحل اول باید حل کنیم یکی مسئله فقر وحشتناکی که هست، این رو میشه حل کرد اگه ساز یک واقعا دولت مردمی باشه. این مسئله رو خیلی راحت ظرف یک سال یا حتی کوتاه مدت میشه حل کرد. دوم مسئله بیکاری رو باید حل کنیم. برای اونم برنامه خیلی مشخص و متداول من میتونم ارائه بدم، ولی فکر کنم دیگه وقت برنامه‌مون اجازه نده، ولی انشالله در صحبت‌های عادی آتی اگر بشه با کمال میل، با کمال میل. ولی من در رابطه با اینکه میتونیم ایران رو به یک از زیباترین پیشرفته ترین کشورهای جهان تبدیل بکنیم، اونم در مدت کوتاه ظرف 5-6 سال، من در این هیچ شکی ندارم. با سپاس از پروفسور محمد حسین تسوجی، استاد دانشگاه از آمریکا، که در این گفتگو همراه ما بودند. خیلی ممنون و خدا نگهدار. تشکر میکنم شما و همه عزیزان رو به پروردگار یکتا میسپارم. پیروز باشید. زنده باشید.